آقا ما حاضریم بریم. حرکت. در سال 1296 شمسی پادشاه انگلیس به ژنرال دانسرویل دستور میده برای کمک به نیروهای انگلیسی که در حال تصاحب چاهای نفت باکو بودن یه راه از شمال ایران وا کنه. دانسرویل از افسر اطلاعاتی لشکرش میخواد که یکی از نزدیکان میرزا کوچک خانو به اسارت بگیره تا با اطلاعات کاملی به سمت جنگل‌های شمال ایران که در اختیار میرزا کوچک خان بود حرکت کنه و اون فرد نزدیک به کوچک خان پدر من محمد جواد بنکدار بود که جنگلیا به اسم سالار خان میشناختنش. رجب قلی کجا داری میبری ما رو؟ ها؟ میگم کجا میبری ما رو؟ بگیریدش! سالار خان اینجا! بگیریدش! بگیریدش! سالار خان اینجا! همینه؟ همینه! Don't shoot the forward! I want him alive! Don't shoot him!
سالار خان تسلیم شو. محاصره‌ای. تیرت تمام شد. No knife! شان راستت زدم. زنده میمونی. Don't shoot! That's it, I want this bastard alive! Bastard! Right bastard, you idiot! I want him alive! Don't shoot! در خاطرات جان اسرا اومده بدترین لحظه زندگیش کنده شدن درجش توسط دانسترویل بود و اینکه با طعنه بهش میگه سالار در تهرانه، اگه عرضه نداری اعتراف کن خودم برم دستگیرش کنم. خیلی واضح تصویر شیطنت‌های خودمو موقع معاینه پدرم یادمه. پدری خسته و بدبین شده به همه، حتی میرزا کوچک خان. نفس بکش. نفس عمیق. درد نداری؟ دیگه میتونی سوار اسب هم بشی. سلام
سلام ببخشید دیر شد حواسم پرت شد. از الان حواس پرتی؟ مریم رو ببریش. ما چه دوایی باید به شما بدیم که از این قنبراکی که زدی بیای بیرون؟ حالا ما هیچ. به اهل و عیال این بچه ها رحم کن. خلق همه رو تنگ کردی که یه راپورتچی انگلیسی تو رو لو داده. انگلیسی جماعت کارشو بلده. تو بایدم گرفتار میشدی. برو خدا رو شکر کن که اونایی که پیدات کردن نبردن تحویل انگلیسا بدی. نقل خودم نیست، نقل وطن فروشیه. وطن فروشی که تو این مملکت نوبر نیست. عمو جان 100 سال عقب افتادیم و تا وقتی این آقایون وسط دارالفنون چنان از وجنات پاریس و لندن تعریف و تکریم میکنن که دهن جوون کتاب به دست برای نوکری چنین کشورهای آب میفته، عقب خواهیم بود. آقای ما قنبرک زدن، چه کنیم با وطن فروش و تن فروش که زندگی همه رو جهنم کردن؟ تن فروش خودش به جهنم میره، وطن فروش وطن رو به جهنم میبره. دیگه به این ملک امیدی نیست. سیل اجنبی پرستی سدها رو خراب کرده. غرضم اینه تخت پاره‌ای باشین برای عیال و این بچه ها در مقابل این سیل جهنمی. سر زیر برف کنم اینه کپک مثل شما دارم کلنجار میرم با خودم برای کپ شدنم جان. بنده از وطن ناامیدم، به تن این مردم میرسم فعلا. غرضم این بود. حال خانداداش هیچ خوب نیست. احوال شما هم مزید بر علت شده. اقلا جلوی ایشون سر حال نشون بدید خودتون. علامت زیاد. جسارتا بنده عرضی داشتم با شما، خاتون نباشد بهتره. حالا که خاتون هست باشه برای به خاتون پیغام دادم توسط این آقازاده میرزا فضلالله خان به این ثقت الاسلام یک تذکر بدن که مستشکل مباحث بنده نشوند. کودکان نظم نظام مکتب رو با این نقل ثقت الاسلام رو سرشون گذاشتن. ثقت الاسلام مطلع نشوند. بفرمایید. الان غیبت سعادت نکنید. برو بازی. آقا جون یه جرعه دیگه. آقا جون نمیتونم، نمیخورم، دوست ندارم. داداش شما اگه به دواهای حکیم گیاهی اعتقاد نداری اقلا از شربت‌های طب جدید میل کن. شما زلفرون هستید، برنامه طب خوندید، خاصیت گیاه را میدونید. میل ندارم. نمیدونم بعد از من یتیم خونه چی میشه؟ آقا جون شما سایتون رو سر ماست. قبلا سپردیم به من، عرض کردم ادارش میکنم. از فضلالله اعظم هم بگذرم از اون بچه ها نمیگذرم. شیرینی خوردیم اما بابا دبه کرد، اما هم که ساکت نشسته. من و اعظم موندیم این وسط، هیچ چاره‌ای هم برامون نمونده. هموند بابام، اما بابات از ما حرف شنوی نداره. همون که گفتم تهدیدش کن، اما خب حرمت پدریشو حفظ کن. یعنی بهش بگم خودکشی میکنه؟ نه چجوری بگم، بگو میرم جنگل پهلو میرزا کوچیک خان. بابام از جنگلیا بدش میاد. خب سنگ موف گنجشکم موف. بزد شایدم گره. شاید نداره. بابام اینقدر از جنگلیا بدش میاد که اگه پاش بیفته حتی حاضر میشه با حلیمه خاتون ازدواج کنه. خب موضوع حله یا علی. سلام علیک. انشالله بهتر شدین آقا جان، خدمت میرسم. به امان خدا. بابا جون یادت باشه اینجا ایران تو. اونا به زور اومدن اینجا. چشم آقا جون چشم. عمو جان حکیم با اجازت. به امان خدا. ولم کن پسرمو عرضی داشتم. پسرمو داری اشتباه میکنی. اعظم اخلاق نداره ها. من عرض میکردم اینا
یتیمای مشروطه مشروعن، نذارید بچه هاشون به دست انگلوفیلا بزرگ بشن، وگرنه راه پدرشون رو به سفارت انگلیس ختم میکنن. یه ده هست قهدی نرفته، گندم و جو از چند خدا خریدیم طالقون. شما استراحت کنین، فردا وقت بسیاره. خب اون زن انگلیسیتون هم که راضی بود، اصلا مگه خودش شیرینی خورون را ننداخت؟ اون میخواست تو سرخر دائمی سرگرم این بچه بشی تا مدتی اینجا بود، حالا هم رفته و تمام. ولی من ازم واقعا هم دیگه زهر ما رو ازم گفتم اسم اونو پیش من نیار. پس من میرم جنگل کنار میرزا کوچک. اولاغ ژنرال دانسرویل داره میاد راه زمینی برای ارتش بریتانیا که در بادکوبه میجنگه بسازه. بریتانیا یعنی نصف کره زمین. کارون جنگلیان تمومه با اون 4 تا تفنگچی بدبختش. اینو بفهم. تو هم برو از یک جنتلمن واقعی گزارشگر این جنگ تاریخ ساز باش. جریده رعد و تایمز هم منتظر قلم تو هم. پسره کودن میرم پیش کوچک خان. پدر افسردم نمیخواست باور کنه که انگلیسیا تا بیخ گوش میرزا نفوذی داشتن. گاهی میزد پشت دستش و میگفت چه خوب شد غیر از میرزا کسی اسم و محل زندگیمو نمیدونست و سکوت میکرد و سکوت. منو میاری که دیگه با برده برده سازم بین برده بسازین. منو میاری که دل بسازین. حیره حیرانه ناز میکن جانه. بیا بشیم خانه بیا بشیم خانه بیا بشیم خانه بیا بشیم خانه. حیره حیران. ای بابا چی بابا این از این دست میدون شده تو احساس اینجوری میکنی. سلام برای چی میکنی؟ بری بگم تو سلام خانم. اینجا سیدی دست میزنی. سلام آقا خوش اومدید. سلام سلام آقا. سلام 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 آقا. برای اردوان شنمون یه فکری کنی. بابا جون بدش من. بگی ماما کسی شده. بیا ببخشید بابا. بیا بابا ست گازه اومده. سلام سمی. سلام. زیارت قبول. بارا چی شد؟ نشد میرزا. انگلیسی همون صدارش کرد. عبدالله یالا نمیگه همونجا سر میکشه میره تو بخش نصفان. دائم به هم بزن. حالا وقت گیره بردی؟ بیا اینو ببر حنا ببر. باشه. سلام آقا سید. زیارت قبول. سلام خاتون. چیه خدا بد نده. نذاشتن بارو بیاری. کاروان با قاطر و شطور بازور گرفت. 3-1 حوالمون دادن بانک شاهی.
رطب دارم، رطب تازه دارم، رطب خوب دارم. بودو بریم. سلام. عرضی داشتم. جلو جیگر قلبه. 2 تا سیخم بده. چشم آقا. پدرم یه راپورتچی زرنگ داشت که مثل شبح همه جا بود. حتی از توی سفارتخونه هم خبرایی به دستش میرسید. حلیمه خاتون همیشه میگفت راپورتچی بابات با اجنه رابطه داره. سلام. قصه نخور. چایی تو نخوردی؟ میدونستم خبر میشی قبل من که صاحب بارم. کجا؟ داشتیم اختلاط میکردیم. چرا ترش کردی ها؟ سلام میرزا. این یه گاو زور داره. رمزون گاویه دیگه، میشناسیش که. خداییش کافره ولی تشخص داره. شتر رو با بارش میخره. کسی دیگه ای جای اونا بودا به زور دگنک ازت میگرفته. الانم به زور دگنک گرفتن. اون بارا غذای بچه یتیمه. نگو که دلم نازکه، گریم میگیره. پسر جون به یکی بگو ندونه که زیر اون به اصطلاح یتیم خونه نصف نون مردم تهران انبار شده. آرد میفروشی؟ میفروشم، میخرم. خب کارم همینه. این حواله بانک شاهی. هر 3 خروار یه خروار بده من. شوخی میکنی؟ با این حواله یه من بارم بهت نمیدن. الان 40 برابر شده. اگه واقعا مسلمون شدی من روزی 150 تا یتیم و نوکر و کلفت رو باید نون بدم. 3 به 1 بردارین حواله رسما. یعنی با این حواله بهت یه دونه ارزانم نمیدن؟ بدش به من. چی شد؟ صدقازه بریم تیم چه خودم. برمیگردی. چطور نه؟ پچه همه تو مثل این مرغا از تخ رفتن. حلیمه خاتون برای فردا بگو مرغ بپزن. هر مرغی که تخ نمیکنه. حالت خوبه خاتون؟ یه ماه بچه ها غذای گوشتی نخوردن. ارزن نداریم بدیم به مرغ از تخ رفته. تیمچه آقا جونم حاج ابوالفضل بنکدار هر روز قطار کاروان می اومد و می رفت. اما روزگار کاری کرد پدرم که با عموم سالها بود حرف نمی زد غرورش رو شکست. به خاطر بچه ها اومدم. قول دادم بابا جون نذارم تو دلشون تکون بخوره. الان کاروان خورد و خوراکشون توقیفه. شما قول دادین هم خان داداشم. کاروان شما الان خوراک ارتش انگلیس شده. شتراتون هم کباب کردن رفت. من این پاچه انگلستان بودم کاری از دستم در نمیومد. میشه پس گرفت. خورده نشده. خبر دارم هنوزم مرز هندوستان تو گمرک منتظرن اگه صلح برج بود پس بدن. جناب سیدی عصبانی میشه. باز کار روزنامه 1 ساعت عقب افتاد. فقط به خاطر بچه ها این پناه حیف که مدرس بهشون گفته حق ندارین کتک بخورین بیاین شکایت. باید بزنین تا برن شکایت. وگرنه میدادم اون کاسم رو بزننش تا همه انباراشون رو لو بدن. سفارت میترسه اخونده تحریک بشن. را بیفتن ملتم دنبالشون. الان نجف و خم و تهران ساکتن و گرسنه. وگرنه دم مرز هند بارشو میگرفتن به جای حوال کتکی هم بهشون میزدن. کتکشون هم میزدن. خیمه که با میشه تماشا داره. آفرین و سنواری کلا داره. یا علی خیلی خوب، خیلی پهلوون قوی شدی، ماشاءالله، هزار ماشاءالله. مامانک تو اینجا چیکار میکنی؟
بیل بزنی. الان برای شما هم زرد میگیرم ببینم چی کار میکنی. منم یه پهلوون، پا میذارم توی میدون، دیو و هلاکش میکنم، از قصه پاکش میکنم. جناب میرزا محمد جواد، من از دست این آقازاده‌تون خلاص بفرمایید. میگم جناب سقط الاسلام اصفهانی داماد ماست. من درباره ایشون غیبتی ندارم بگم، صفتی درباره ایشون نقل است. ایشان شهره هستن که آخوند اهل پلیتیک و مخالف این دول مترقی و متمدنه هستن. چه غیبتی؟ عجب گرفتار شدیم. مجتهد فرمودند هم دروغ هم غیبت. با ترقی و تمدن مخالف نیستن، با اجنبی مخالفن. بچه جان من گفتم پلیتیک کجا، آخوند و دین و نعلین و عبا کجا؟ علیکم السلام. فیلم شب بازی دوست نداری؟ بیچاره شدی، بدبخت شدی، بیچاره شدی، یتیم شدی. جان استرا تو خاطراتش نوشته ساعت 10 صبح به تهران پایتخت ایران رسیدم. شهری با جمعیت حدود 500,000 نفر در دامنه کوه البرز. من عرض می‌کردم اینا یتیمای مشروطه مشروع هستند، نذارید بچه‌هاشون به دست انگل و پیلا بزرگ بشن، وگرنه راه پدرشون رو به سفارت انگلیس ختم میکنن، وگرنه راه پدرشون رو به سفارت انگلیس ختم میکنن. عرض کردم ادارهش میکنم، از فضلالله اعظم هم بگذارم از اون بچه ها نمیگذارم. درخواست کردم یه آدم مورد اعتماد که مردم کوچه و بازار تهران رو بشناسه. گفتن تو هستی. فدوی واسه جان نثاری پا پیش گذاشتم قربان. مثل ایرانی ها تعارفی نیستم. اگر موفق نشی خیلی محرمانه است. به جز شخص سفیر احدی از آن خبر ندارد و نباید خبردار شود. تأکید میکنم احدی. قربان شما خیلی دارید سخت میگیرید. تو یه سال گذشته خیلی اتفاقات افتاده. رژیم تزار روسیه سقوط کرده، امپراتوری عثمانی در حال از هم پاشیدنه، آلمان در حال شکسته. چشم به هم بذارید درجاتون رو پس میگیرین. مردک، تو کی هستی که به من دلداری میدی؟ فقط کمک کن پیداش کنم. قربان من تاجرم، ارتشی نیستم، اما به خاطر شما حاضرم این سگ بو بکشم تا پیداش کنم. ارتشی نیستم، تاجرم، رپورترم. برای خر کردن مردم خودتون به درد میخوره. واقعیت اینه هر کسی با هر شغلی وقتی با سفارت پادشاهی ما همکاری میکنه ارتشیه. نشناختیش؟
قربان شما کسی رو با این شمایل توی تهران پیدا نمی کنید. اینا تو جنگلن، حتی اونجا هم نمیتونید به راحتی پیداشون کنید. یا این پیدا میشه یا تو گم میشی از این دنیا. سایتون کم نشه، جبران کنم به شادی. سرت سلامت عمه جان. بفرما، من با بچه ها میرم. در یتیم خونه رو کی تخته میکنن؟ نمیدونم کی تو مراسم برگشته گفته که با رفتن حاج ابوالفضل و اومدن قحطی یتیم خونم بسته میشه. آمیزا فضالا به دومش من این که زبون درازی میکنه. هنگام تشییع عرض کردم میرزا محمود خان نقلسشون عود کرده از خبر مرگ پدر، افتادن تو بستر. به بنده هم فرمودن با این اوضاع وبا و فرار اشراف از شهر نمیشه ختم آبرومندی گرفت. مخالفم. دخالت در امور پلیتی و وارد کردن دین مردم به مجادلات امور دنیوی از گناهان کبیر است و نتیجهش هم همین قحطی و امراض است. من با این سید سیاسی دهان به دهان نمیشه. مرحمت هستیم. به شادی جبران کنم باشه. من عازم سفر هستم. یا الله. تصمیم چی شد؟ مجلسی نداریم حضرت ها. عوامتون آبش با شما توی جوب نمیره انگار. اگه کسی یه جو عقل داشته باشد میفهمید که قنات ایشون و شما یه مقنی داشته است. آبش هم جاری است تو سفارت فخیمه انگلیس. بس. با لوتیا و الواتا میپری، برای سن شما یکم دیر نیست؟ ملت فعلاهای ترکمنچای و گلستان و الوات میدونن، نداشت مشتی های مسجد بازار. خوشو بیامین. حلیمه قربونه اینا شیرین خورده یا نم زدن پسرت دارم میره سفر. حالا وقتی این تو اینا عاشقن نجیبن من تا جیک جیک کنم. سلام. انشالله به محض اینکه رسیدم اونجا به تلگراف میزنم. خطرناکه مرس. نرو. مجبور که نیستی. چاره ای ندارم. باید هر جور شده ثابت کنم که میتونم رو پای خودم وایسم. همه خبرام هم تو تایمز و روزنامه ایران چاپ میشه. مرتبم به تلگراف میزنم. دلم شور میزن. نگران نباش. فعلا که با مرگ آقا جون نمیشه حرفی از عروسی زد. بابام هم که مثل همیشه مخالفه. ولی من سعی میکنم تا یه ما دیگه برگردم. بازم به اون نامادری انگلیسیت که بانی نامزدی شد. انشالله آخر کار ما میشه عروسی مجلل تو همین باغ. انشالله. در دنتون بشنم. بله حلیم خانم اومدیم. این بچه ها شدن گرفتاری به پشت با توفنگ قطعی هم سکتشون نشون گرفته. این نامه وصیت نامه، این هم کلید. نامه به کدخدای ده بالاکوه. یه ده هست قهوی نرفته گنده وجوه از کدخدا خریدیم. یه وجوهی هست برای این روزا. آقا جون یه دونه صندوقچه به وصیت گذاشته. نصف تهران رو گشتم، هرچه چشم میندازم نمیبینمش. نشناختمتون. عجب کلکی هستی. ترس من اینه که متوجه حضور من بشه و فرار کنه، وگرنه تمام شهر رو محاصره میکردم. خونه به خونه میگشتم تا پیداش کنم. اونجا نمیدونن که این نونگاهی منه که داره نون دستشون میده. بریم. نه یا نمیاد. سرکازم برو. نمیشه میرزیم دعواز از من برو کنارم وجود. چطوری جنب کمر زده؟
میگم ما بریم حجره من. انقدر خالیه که دیگه اسمش انبار نیست. امشب پر میشه انشالله نه؟ تو راه هم ستگازم شب میره میاردشون اینجا. توی همه دیگه بریز. نمیخوای کچل شی؟ نمیخوای کچل شی قشنگ میشه؟ میخوای کچل کنم؟ آره سبزلی بزن. آها میشه؟ آخه نداره سر و صورت بزن. بزن چشم میزن. دیدم یکی فرار کرد. ای وای خدا لعنتت کنه گروهبان. فتنی رو چرا زدی؟ مسیر کاروان این به هم را پرد داد. مرزا کمکم کن. باشه کمکت میکنم. کمکش کن گروهبان. بریم ببینیم کسی کمک نمیخواد. الان به هوش میاد. عمو جان یه سر بریم انبار. اگه درد داشت بهش حب بده. دیدی عمو؟ خواستم سرم تو لاک خودم باشه نمیذارن. میگم با گرگ دنبه بخور، با چوپون گریه کن، چشتو رو کرور مردمی که دارن جلوت از گرسنگی میمیرن ببند یا باهات میجنگی. دیگه چاره‌ای جز جنگ نیست. به جنگی؟ با کی؟ بیا بخون ببین تو این اوضاع چطور از خدمات دولت انگلیس به مردم ایران نوشته. اینا منورالفکرای این ملکن. با اینا چطور میخوای بجنگی؟ عمو جان انگلیسی هیولای 1000 دسته که از هر آستینش هر چقدر بخواد آخوند و ریپورتر و رژیسور جنگلی و صاحب منصب بیرون میاد. بردار زن و بچه تو برو همون قصبه بالای کوه. رها کنین وبا و قحطی و انگلیس رو. اگر این یه چشم انگلیسی دستش بره. تابوتشو دارم میسازم. خپان کردم. آردار رو کم فرستادی. همه فهمیدن. من آردار رو کم فرستادم بر اون پدر. سلام علیکم. ما خرج ارتش رو میدیم و درصدی رو مصادره تامین میکنیم. خیلی آرام. تو هم به ارتش و سفارت کلک زدی.
سهمت شد 1%. اما قربان من 5%م. گوش کن. تا آمدن جنرال دانستویل باید اون مردک رو پیدا کنم. شما خیلی سخت میگیرید قربان. خبر مرگ بچه حد رو از لندن وگرد تلگراف میکنند اگه پیداش نکنم. در لندن هستن درسته؟ بله قربان در لندنن. ساعت 7 صبح 11 دی ماه 1296 شمسی ژنرال دانسرویل وارد خاک ایران شد. در این زمان انقلاب اکتبر 1917 میلادی روسیه اتفاق افتاده بود و قرارداد محرمانه ای که روسیه با انگلیس ایران رو بین خودشون تقسیم کرده بودن افشا شد و باعث جو ضد انگلیسی شدیدی در میان ایرانیان شده بود. ژنرال باراتوف و سرهنگ پیچراخوف همه لشکر خودشونو تحت اختیار انگلیس قرار دادن. انگلیسی‌ها با این کار یک لشکر با لباس روسی برای جنایت‌های خودشون در اختیار داشتن. Sir, General Baratov and Colonel Pichurikov have provided the road security. As you have been informed, the rest of the Russian army has now been paid for. They are completely at our disposal. Lord Jacob Rothschild and I, representatives of His Majesty King George V, thank you for your cooperation. My soldier and I will be by your side until date. Precisely what His Majesty would expect from his soldiers. Очень спасибо, очень хорошо. Sir, the leader of the Cossacks in Tehran, Strzelecki, has pulled back from Russia and sent a message of loyalty. As expected. Due to Lord Rothschild's foresight. Wait. My name is Hessam, reporter for Iranian newspaper. My name is Major Smith, war reporter. We'll be traveling in a car together. But Bichakov is the commander of the Kazakh and Soldat of the Tezar. What are they doing here? They're trying to get him back on the throne. When can I interview them? اینکه جدی گرفته شدی به خاطر دستور سرملینگه. پس زیاد حرف نزن. برو سوار شو. Moving on! حسام مرتب واسه اعظم تلگراف میفرستاد و اظهار محبت میکرد. سفارت همه تلگراف ها رو شنود میکرد، از جمله تلگراف های حسام و رونوشتاشو به عموم میرزا محمود میداد. آژانس رویتر اخبار وحشتناکی از قحطی و مرگ و میر در 100 تا صد ایران به مطبوعات بریتانیا گزارش میکنه. میخونم تنم میلرزه. ما 1/10 می‌نویسیم. ایران 80,000 یهودی و 20 میلیون مسلمون داره. برای برابری و برادری بهتر اونا هم بشن 80,000. این که دیگه تب نداره، لرز نداره. پدر سوخته بدتیمت. الان یهودی و ارمنی و زرتشتی هم دارن طرف میشن. اون یهودی که نتونه تو این اوضاع کارشو سکی کنه همون بهتر که بمیره.
بیا اینم حواله تحویل سهم جناب عالی. بفرمایید. این مسیب کجاست؟ زور شد. مگه نگفتم برو پایین ببین مسیب باربون البسته برسونیم تعامل قوتو به یتیم خونه. فصل خیلی مضطرب میره. تو چیکار به مضطرب رفتن اون داری؟ آخر شب دیدم مسیب و زنش میرفتم بابا پولی کردن خاتون. فضل الله نده بودو بریم با حتما برده اونجا امن نیست خاتون. مراقب مریم باش. دستون نده. مسیب آردگنده با تو بردی یتیم خونه؟ نه خاتون، دیشب که می اومدم کوچه پر بود از یاغی و گرسنه. مسیب داری چی کار میکنی؟ جلو نیا خاتون، زبیده خاتونم مرد. یا ابوالفضل چرا؟ رفته بود به دیدن خواهر مریضش. وقتی برگشت گفت خواهرم از وبا مرد. این بچه های خواهرشونه با خودشون آورد. دیشب حالش خیلی بد بود. منم حالم بد شد. اومدیم اینجا که مبادا شما و بچه ها واگیر کنین. بلند شین برمتون پیش حکیم. واگیر میکنم. فضل الله ول کن ننه بیا بریم بابا تو همونتو بیاریم. ول کن میگم واگیر داره فضل الله. دیروز با هم دوغ خوردیم. از استکان هم دیگه هم چای خوردیم. اگه وبا بود الان دیگه گرفتن. فضل الله بایستا منم بیام تو که نمی. فضل الله برو مریض خونه. نمیذاری تو یتیم خونه صدا بزن همون بیا چلی. فضل الله نمی تو یتیم خونه حتی واگیر میکنن. فضل الله فضل الله ننه تو بیرون روی داشتی؟ آره، نه به مریم دست دادم نه به ازم. مسترام شستم. مساعدت‌های صدراعظم و سفارت انگلستان چی بوده؟ پدر سوخته اومدی وسط گوه استفراغ مردم سوخت ببری. یه روز اهنامه ترکمانچای امضا میکنید که کفار ارمنی و ازبک و کرجی به درد میخورن. یه روز اهنامه فلسطین امضا میکنید تمام شور به چه درد ما میخوره. الان که تمام مملکت رو دادی دست انگلیس به بهانه ترقی و تمدن. دیگه چی باقی مونده که اومد ببری؟ بیشترم من آسپرین میخوام. من گله میخوام. من شکر و نمک میخوام. اینا دارن میمیرن. هست دارن با خود دارن. تا اون دارن. میخوای فکر میکنی یه نگاه کن. بیا ببین چه میخوای برای انگلیس و ساقا دارن. این جوونا خوب میدونن تو این ملک چی میگذره، ولی آتیهشونو در اطاعت از سفره‌دارای انگلیس میدونن که اگه کر نباشن کور نباشن میتونن بفهمن تومار مردم یه مملکت داره ظرف چند هفته پیچیده میشه و هیچ رجلی هم نیست که رجاله نباشه و فریادی بزن.
بریم آقا بریم مهندسی رفت بره اون در رو باز کن. تیغستون شمرون عیاش خونه ای بود که انگلیسی ها شبا اونجا جمع می شدن. پدرم کمین کرد تا کار جان استرا رو تموم کنه. فضل الله وبا گرفته. اما دستش از خبر وبای برادرم لرزید. حکیم گفت شاید دیدار به قیامت بیفته. خیلی بابا میکنه. همونجا مبادا این مرض وارد یتیم خونه بشه. این مملکت شده یتیم خونه. اینا علمدار ندارن که اگه داشتن جلو میافتاد که انقدر خوار و ذلیل نشیم که تو گوه کثافت بمیریم. لااقل با عزت میمردیم. هر کدوم از اینا با 2 تا حب و 4 تا قاشق شربت زنده میموندن، ولی نداریم. از کیو کجا میشه خرید دواشو؟ بین حد باشایه شده که کاروان دانسترویل برای چند هزار نفر دوا برای پیشگیری و درمان داره. حتی یکی از اطباء پیشنهاد کرده که در ازای دارو طلا و جواهر بده، ولی قبول نکرد. تو میتونی ازشون بخری؟ آره میتونم. میشناسیم هم دیگه. میخرم ازش. اجازه میدین فردا صبح خبرشون کنیم برای تشییع؟ نه همین نمیشه. زنها رو خبر میکنیم. یه ممنون برای قتل مرده شو یا 10 تومن پول بدید. ندارید هم برید یه جا خودتون چانه شو. بشری اسب و تفنگم کجاست؟ شما برو من میارم. قربان، یکی از دوستان من 20 ساله تو کار فوتوگرافی جریده است. اگه اجازه بدین این شمایل رو نشونش بدین.
جنگلی بفهمه من اینجام فرار میکنه، وگرنه فوتوگراف رو میزدم روی دیوار. 10,000 تومان هم جایزه میگذاشتم برای دستگیریش. قربان این دوست من همسرش انگلیسیه، دیپلمات سفارت هنده، از دوستان نزدیک سر مورلینگه. آمیز محمود خان، بزمه بدون سوگلی به نمیاد. بیشکارا نبستن در این خراب شده رو. اعتراف کنم دوست داشتم پسرم حداقل صدر اعظم این مملکت بشه، واسه همین فرستادمش همراه کاروان دانسرویل، واسه اینکه این عشق احمقانه از سرش بیاد. ولی خب اون عاشق نشد، عاشق کلفت یتیمای نوچه های شیخ فضلالله نوری. ستوان بیا برسیم، من و تو هر دو از دست داده داریم. چشم من پسر، تو دنبال اون جنگلی هستی و من دنباله. بیا اصلا نخوای برسی. خب چی میخوری؟ کنیاک یا شامپاین؟ هر دو هدیه امپراتور جورج پنجم. من نگاه کن، سوال مهمی دارم. با این نشان عالی اون وقت پسر احمق من از این میخورم برندی. هیچ وقت با یک افسر ارتش بریتانیا این گونه حرف نزن، علل خصوص اگر نجیب زاده باشه. از این مدل سگ‌های کاخ بکینگهم هر کدام چند تا دارن. اون عکس رو شناسایی کن. چه صوفه؟ مردم از قحطی جون به لب شده بودن. ساعتها تو صف نونوایی می ایستادن تا یه تیکه نون جو و ارزن بگیرن. تو یکی از این نونوایی ها غیرت مردم از توهین نظمی چیها به یه پیرزن به جوش میاد و با تظاهرات نظمیه رو زیر و رو میکنن. تصور ما این بود که وزیر مختار انگلیس
این مردک رو تبعید کنه خط اول جنگ. چون اعلی حضرت پادشاه بریتانیا مدال مرحمت نمودند وساطت بنده رو پذیرفتند، وگرنه الان جنازتون خوراک قحطی زدگان کشورمون شده بود. جناب سید ضیا، تصدیق می‌فرمایید که من مثل جناب عالی و آقای تقی‌زاده جزو کمیته آهن و کمیته زرگنده بودم؟ بله، بلا شک عضو آتشین و ناطقی زبرده و تصدیق می‌فرمایید اگر منورالفکرانی مثل ما نبودند اون ستوان یک چشم جرأت داشت اینجوری تو تهران جولان بده؟ و اگر بنده در رکاب شما تقی‌زاده و دیگر منورالفکران نبودیم که استبداد، ارتجاع و مشروعه شیخ فضلالله رو کشیدیم بالای دار و دادی تو روشش بل کردن تا احدی جرأت نکنه در مراسم تشییع جنازش شرکت کنه، و مگر بچهای کمیته آهن نبودن که 1 سال بعد اون سید عبدالله بهبهانی مرتجع رو با تیر زدند، و مگر من زمینه تبعید و محجور کردن و نابود کردن سید محمد طباطبایی رو با همین دست تیر خوردم، با قلمم، با جراید گوناگون و جریده رد حضرت عالی فراهم آوردم. این مزد اون دستی که با نوشته ها مدرس و با همه قدرتش در به در کرد که حالا این چک به پوش کل پوک اینطوری خفیفم کنه. البته فقط منورالفکران نبودند، خون جگرها خورده شده تا آخوندهایی مثل اسدالله خرقانی و ابراهیم زنجانی اهمیت ترقی و تمدن رو بفهمند و در کنترل مراجع صاحب نفوذ نجف کمک حال باشند تا طناب دار شیخ فضلالله بافته بشه. من میخوام کنار ما باشید. منتظر عذرخواهی کتبی شما هستیم. حضرت اشرف، جسارتا آمیز محمود خان قبل از این ملاقات به من گفتن نگرانن مبادا تاریخ قضاوتی درست راجع به جناب سید ضیا نداشته باشه. آهای جهود زرنگ، تاریخ رو ما می‌نویسیم و ما درس میدیم و اگه تو 100 سال دیگه عمر کنی خواهی دید که بر کرسی قضاوت تاریخ همیشه قاضی القضات یک انگلوفیله. فرمایشات شما با حساب کتابایی که کلنل هیگ وقت تشکیل کمیته آهن و زرگنده میکرد یکم با هم فرق داره عالی جناب. میرزا محمود خان اگر حساب کتاب به کار می اومد که الان ریاضیدانان پادشاهان جهان بوده. از روی این سرمشق بنویسین. فضلالله بنده بشین از روی سرمشق بنویسین. بشین. خیلی بیراه اومدیم. اون کوه برفی رو که رد کنیم جلو انگلیس ها در میه، نرسته به اسداباد. باشلی اون حیوانو بگیر بیا.
مردم روستاها از مرگ و قحطی و بیماری فرار می‌کردند به سمت شمال ایران که گفته میشد میرزا کوچک خان به 700,000 نفر غذا و جای خواب داده. گاهی مسیر کاروان دانسرویل و این مردم در حال مرگ یکی میشد و در کنار هم اتراق میکردن. دانسرویل در خاطراتش این اوضاع رو توصیف کرده بود. وایت، شما همه ایران دیدین، اروپا رو دیدین، تو مهمترین جراید دنیا کار کردین. چرا رجال ما نمیتونن سر سام بدن و از این کشور؟ Frankly, because you don't deserve it. لیاقت نداریم؟ No. خیلی تو اینا میظرف میزن. This is proven political strategy. If people are behind their leader, the world kneels. Shomaha Tarsu Hastid. In the last 100 years, your leaders have died alone. Their blood is on your hands. Kami Todik Bechun Javon. Go to your people and see the fear we strike in their hearts. I muster the general. نترسم اونجا منه. عمو جان شما اینجا؟ وبا و اسباب تیفوس تهرانی گرفته. فضل الله مرد. بچه‌های یتیم خونه هم غریبی که مبتلا بشن. اعظم چطوره؟ دوا نرسه همه میمیرن. مگه دارو نیست؟ دست ایناست. چند هزار تا سرباز روس و انگلیسی یکیشون از مرض نمرده. میخواین من باشون صحبت کنم شاید بتونم راضیشون کنم ازشون دارو بگیرم. وقتی اجنبی اسلحه‌شو گشته رو سینه چیزی به صحبت بهت نمیده. تو فقط من بگو جای داروهاشون کجاست. بیش از 30 نفر آوردیم قرنطینه. غذاشونو چی کار کنیم؟ نه حلیمه نه یا تو قرنطینه. ای کاش خواب باشه همه این داغا و بدبختی ها. خوابه گدا خوابه شاه خوابه ای بیداربان چرا با این بچه ها رو دست مادر بمیره ها؟ اینو ببر بالا لباساشو بسوزون بعدم همون میشه. سیاه شده نیدونه من گرسنه یا مریضی. این مرده ببرش بیرون. حکیم به داد برس. چرا اینجوری شدی؟ از کجا با گیر کردی؟ بچه که بود پشته بود از اون گرفتم. تو مطبخ که نرفتی؟ بعد محترم رفت. هیچ کس تو مطبخ نده تا همه رو معاینه کنم.
حتی حلیمه. بری تو ببینه بچه ها رو ببر تو. یالا در ببر. شب به خاک بسپارنش کسی متوجه نشه. ببریمش پیش فضل الله، همه خبر دار. تو اینجا چی کار میکنی؟ حلیمه خاتون؟ چطور از بچه ها تو حیاط نصفان حالشون به هم خورده؟ برو. خوب شد حالش. چند روزی میره پیش اقوامش برای استراحت. چی شده دخترم؟ حالا به هم خورده. بیرون روی که نداشتم. نه. جای درد میکنه؟ آره. چی شد؟ برای چی اومدی اینجا؟ این بچه رو ببر خونه. مگه نمیبینی که من بدبختی دارم؟ چرا اینجوری میکنی تو؟ حوصله‌ام سر میره. درک حوصله‌ت سر میره. پیغامو میفرستم مراقبتون باشه. عزیز آقا، درشگر آماده کن. چشم خاتون. چیزیش نیست. چی شد؟ چیزی نیست. حسب بابانی حکیم؟ نه فقط ترسیدم. حق دارن والا، منم ترسیدم. اینجا طاعون زده است. بریم. آتیش تازه است. اول قحطی بود، بعد وبا، تیفوس، الانم که طاعون شروع شده. آتیشش زدیم که سرایتش کم بشه. سلام ننه. اینجا کسی زنده نمونده؟ چه یاغی مؤدبی. دنبال سرپناهی. دور بزن پشت ده، هیچ چند نفری هنوز زنده. بریم. ما هممون یه مریضی داریم، اما این نداره. رئیس انبار قلعه مراغه بود. انگلیس ها انبار آتیش زدن به بهانه‌ای که دست دشمن نیافته. این جون سالم در بود. اون جایی هم که شما نشستید دیروز آتیش زدم. سالمه. خیالتون راحت. غذاتون رو بخورید. بسم الله. بس همچین بی غذا هم نیستین. اگه هر شب چند نفر بیان، یه قاطرم همراهشون باشه. خب آره، وضعیتمون خوبه. این تنها مسیر امنه. گمرکی داره. حداقلش یه قاطر. یه دست لباس نظامی انگلیسی میخوام. داریم. سوراخه. خونیه. میدم بشورنش. 2 از پیش قراولاشون دخترمو دیده بودن که یه خرگوش پیدا کرده بود. میخواست ببره واسه شوهر مریضش. انگلیسا بهش حمله کردن. فرار کرد. دنبالش کردن. نهایتا شوهرش یکیشون کشت. خودشم تلف شد. دخترم هم اون یکیشو فرستاد به درک. فردا انگلیسا مجبورن از اینجا رد بشن.
کمک کنین گمرکی یه غذا واسه این گرسنه‌ها بگیریم. به هم کمک میکنیم. Go and see what I want. Yes, sir. میپرسم موضوع چیه؟ چی میخوای؟ نون یا هر چیزی که این آدما رو سیر کنه. دوا هنوز تونکاریه. عمو جان اینا مریضن. دوا هنوزم تو گاریه، یکی مونده به آخر کاروانه. بله همونجاست. اصلا منو ندیدی؟ برو. چشم. They want food. We're not a damn charity. We can run over them. No. Give them conserve. The army is kind to the people. Violence is for the Cossacks. Sir. این مهربانی ارتش بریتانیا رو برای نوحت تعریف کن. اگه علمدار داشتیم اینقدر از مرز رد میشدی، همین مردم خفتت میکردن. خفتت ماکدین؟ یعنی چی؟ I don't know, my lord. سمیت خفتت ماکدین یعنی چی؟ I don't know, my lord. خفتت ماکدین كفتب كذا كفتب داره میاد. Take your picture? Huh? I just... The misery of these people. And the old woman's words, Cheftef Mikadan, reminds me of Buckingham Palace. Yes, indeed, my lord.
My thoughts exactly. Proceed, Lord Rothschild. Your Majesty, a man consumes 2,000 calories per day. Now, if someone was to come along and offer a good price for half of his nutrition, the world would consent. Now, in Iran, they harvest the wheat and oats to make their staple food bread. The seeds they use for seeding and some for feeding the livestock. However, for a good food, perhaps we could offer more money. There's nothing left to eat. This operation reminds one of 1841 and the potato famine. It broke Ireland and brought the people to their knees in desperation. Iran is not Ireland. Exactly. But you know, no permission was given to build a railway in Iran due to its proximity to India. Their transport is not trains or cars, but beasts of burden. Now, if we were to buy the grain cheaply in the summer, refuse to sell it, and drive up the price of wheat, they would be forced to eat their livestock in winter. Sir Charles, have we got the power to stop the importation of wheat from India? Yes, it is, my lord. Good. Their supply is already running out, and their herbal medicines will die in the winter. Very soon, the Iranian people will be silent and desperate. When nomads have no cattle, they raid and fight amongst themselves. Exactly. Divide and conquer without even firing a single bullet. Indeed. No report will be made from this meeting. Lord Rothschild, it is our wish that you should oversee the execution of this mission personally. Your Majesty, with announcement for Lord Balfour's declaration, I am so filled with joyous anticipation that I could walk to Iran. عمو جان چرا گفتی همه دواها رو نیارم اینجا؟ گفتم یه وقت میان تفتیش میکنن اینجا رو به خاطر شما دواهای منم میبرن. بیاین بالا بابا. اینا رو به همه شما بدید. بیا بالا. بیا پسر. حکیم پیغام داد اگه قبل از غذا دستاتون رو بشورین آب جوشیدن بخورین دیگه وبا ترسی؟ ترسی؟ آفرین. تو رفتی اینو سرگرم کنی تا دزدان دل جان از چشم اون پنهان بمونن. نه. وقتی یادت اومد بگو. نمیدونم. عبدالستار به پدرم در مقابل پول و جواهرات فراوون آذوقه فروخت به طمع اینکه بعداً مصادره کنه. چه خبرته؟ سلام آقا میرزا. به اونجا وایسه ببینه.
پیغام دادی میای تیم چه؟ گرون گفتی پولم جور نشد، منزل مزاحم شدم. بیا اینم همونقدر که توافق کردیم. تیم چه خود تحویل میگیرم. میشمرم. پدر خدا بیامرز دیگه انگشتان یاقوت رو شرپشو زدیم. نمیفروخت. به روح پدرم اگه یه من جنس کم بفرستی یه کلکی تو کارت باشه میکشمت. اما راه هم نیست، بدش به من. چجوری میخوای ببریش؟ با 100 تا داش مشتی تفنگ به دست یه ارتش هم جلومون بیاد یه دونه گندم تحویلشون نمیدیم. سهر دم تیم چه من فراموش نکنی ها؟ شاه ایران آماده سفر تفریحی به فرنگ بود و مرتب نخست وزیر عوض می کرد. اما اوضاع هر روز بدتر می شد. معتمدین و متدینین هر شهر شروع کردن کمک به قحطی زده ها. در شیراز که 10,000 نفر از آنفولانزای انگلیسی یا گریپ مردن، شیخ مجتبی محلاتی دست به کار شد. در اصفهان و کاشان حاج آقا نجفی و در تهران از طرف مدرس ثقة الاسلام اصفهانی. کنار کنار برو کنار دعوا کن کنار برو کنار سلام علیکم. سلام. خیلی خوش آمدید آقا. خدا قوت. زنده باشید. قدم رنجی باشید. زنده گفتم که 5 تا جوال برنجی گرده. امرو اضافه کنن که دیگه کم نیاری. آقا مصطفی ارزاق میگفت باید 300 خروار گندم و جو پخت کنن تا مردم تهران سیر بشن. مردم که با یکی دو تا ملاقه در پختن که سیر نمیشن آقا. هی میرن تو صف، هی میان دوباره میگیرن. همین آشو همین کاسه است، میبینید که. خب عوضش نمیمیرن. حواله ها رو یواشکی پخش کن. حواله ها رو پخش کردن. فقط واقعی ها. شما به کارت برس. یعنی چه؟ باشه. بده من ببینم، بده من. راه بنداز. بیا جلو ببینم. میرم به اعظم و مریم سر بزنم، بعدش هم مزار فضلالله گلبرگ جلدی میام. خستگی درد بخواد تو تلخیش خدا نکردن. مادرم بچه همو نبینم. دل نگرونش نباش، مثل چشام مراقبشه. میشناسمش، اینو مادرش. بوداگین؟ کیه؟ جناب جانسترا، شما یک عذرخواهی کتبی به من بدهکارید. بنویسید. اون کیه؟ یه لحظه ببخشید. بیا بزنی بکشی برمیگردیم به روز اول. حوصله. مینویسه آقا، مینویسه. بنویس. مینویسم. کیه ها؟ بگو کی دلی جان رو برد؟ خودتو راحت کن. Violence
does not suit a lord status. انشالله آخر کار ما میشه یه عروسی مجلل تو همین باغ. دهنتون بشنم. Say he got infected by cholera and died and was buried. Yes, my lord. Look, go to that village with your soldiers and show them that you were there, inside and out. Then send your cannonballs over to them. As a late Merry Christmas gift. Yes, sir. بره خونش چیزی گیرمون نمیاد. پیداش هم نمی کنیم. اگر رفت یتیم خونه پیداش نکرد چی؟ به یه فشار توسعه زیا بنده. با یه وزیر مختار رو بکش وسط. این دیگه ریقش در اومده. 50-50 هرچی که بود. تو عقده واگذاری اموال بابات بخوان داداشتو میخوای خالی کنی. دیگه سهم برت چته؟ خفه. خیلی خوب. 50-50. Doctor? بله. اون کجاست دکتر؟ اینجا نیست. شما که همه جا رو گشتین. کجاست؟ Sergeant Gordon, I said bring everyone. They're just kids, sir. Shut up, bring them all. Yes, sir. Let's go, boys! Go! Go! Run! Come on! Come on! Come on! بشینید. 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 محمد جواد بنکدار کجاست؟ محمد جواد بنکدار کجاست؟ اون کجاست؟ بذار اینو برم بهت میگم. کجاست؟ شمرون تو خونهش پیش زن و بچهش.
خونش مگه اینجا نیست؟ اینجا محل کارشه. اینجا نوام خونه است. کلک بزنی؟ Sergeant Gordon, get everyone on the trucks. We'll all go there together. بپر. هر جای ایران انگلیس پا گذاشته باش قحطی و مرض وارد شد. این جریده مثلا جریده‌ای که خانداداش ما همه کارشه. نوشته باعث قحطی روسیه است. اونا که یه سال از این مملکت رفتن. سیستان، بلوچستان، کرمان، شیراز، اونجا که روس نرفته. اونجا هم قحطیه. البته قحطی و سنزدگی همیشه بوده است، اما اینکه یهو سر تا سری مملکت دوچاری مرض و گشنگی بشه نو بره. سلام آقا، شرمنده. بیور بی. رمزونی گرفتن جواتیو. برو بریم. باشین حیفن اونا. رمزونی رو گوشتی هنو را بنده. ارباب چیه؟ چه علی به خاطرم اینجوری شده بود. بگه اینجاست. ارباب من بیدرشم. سلام. سلام. امانت می‌بردم، مال بچه یتیمه، خودت که خوب می‌دونی. نیافته دست انگلیسای کافر. بپر. اعظم اولین کسی بود که خبر مرگ حسامو دریافت کرد. ها دارم میشه تو ربوات. حلیمه ها آقا به خاتون بگو بیاد جلو دریچه آب انبار متروکه. چشم آقا چشم. آقا نمیتونه از تو حیات بیا، همین بالا برا توی آب انبار متروک کرد. برو. خوبی؟
ما همه خوبی. بچه ها هم خوبه. تو خوبی؟ میرم جنگل یه جوری که خبرش به انگلیس ها برسه. اینجوری دست از سرتون برمیدارم. ارزاقو بردیم یه جایی هم داشلی و سید کاظم میرسونن دستتون. محکم باش. بس آرامش که سهم ما میشه. می جنگیم تا زمانی که بچه هامون نترسن از سرباز و سفیر انگلیسی یا هر اجنبی دیگه. خدمت رسیم بر این حواله ها. خب میگم بفرمین. این انگلیسیه زبون آدمیزاد سرش میشه یا نه؟ نه خیر. مطمئنی؟ خاطر جمع باشید. اینا بعد مارمول کایی هم. من حواسم جمعه. اینا بگردون حرف دم بزن. عرض کردم خدمت رسیدی بر این حواله ها. حاج آقا انگلیسی‌ها سوال دارن که از کجا میخواد. یه من برنج، نیم من ماش، یا این یکی. یه کاسه قرمه گوشت گوسفندی بدین بهشون. خب به من چه؟ بفرمایید حاج آقا. آتشا بده. میگن شما پشت این قضیه هستی. میگن مدرس سنی شده رفتش عثمانی. میگن نظمیه شریکی دزد رفیق قافله. مردم خیلی حرفا میزنن. شما این مستر رو سرگرم کن. آقا شما که منی میشناسید، طرف آیت الله مدرس بودم و هستم و به زور ایشان بود که این پست من دادن. مستحضر هستید که دولت انگلیس الان نزدیک 3 سال 25% پول نفت حق ایران که طبق قرارداد دارسی باید به دولت ایران بدهد رو نداده بابت خسارت اشتار به لوله های نفت. سود بازرگانی درصد گمرکی هم که قرار بدهن نمیدهن. صدر اعظم میگه در حدود 10 میلیون دلار و 2 میلیون لیره بدهکارن نمیدن. زور دارن. رجال سیاسی هم بی ارزن، سر در آخر دولت اجنبی ان، جرأت اعتراض ندارن. آقا اگه از این پول حتی یک چکش میرسید خیلی از مردم زنده میموندن. قاطر 15 تومن شده 300 تومن، گندم خرواری 15 تومن شده 300 تومن. خب افسرها و سربازا که 1 سال مواجد نگرفتن گرسنن فدای شما بشم. حالا از من توقع چی داری؟ تو بیا بگو. سر جان ببخشید بیا اینو بگیر. حاج آقا خدا شما رو حفظ کنه. منظور اینه اگه حواله‌ای هم هست از برنج، نون، گندم، هر چی، بچهای نظمیه فراموش نشن. شرط داره. چه شرطی؟ شرطش اینه که فردا جمعیت هر جا رفتن نظمیه مراقب باشه. رو چشم. نه کسی ها بگیری نه کسی ها بزنی. انگلیسی ها را بترسون. بگو اگه واردی محله بشن شهر شلوغ میشه دا شورش میکنن. سفارت میگیرند و چی میدونم از این دروغا دلنگا که بلدی به ما میگی که ما را بترسونی حرف نزنیم. این دفعه اینا رو به اونا بگو. بله فردام چند تا گاری بفرستین سهمی نظمیه رو میگم بار بزنیم. چشم. حاج آقا بله من یک کمی باید گرد و خاک کنم، اجازه میدی؟ بفرم. آخه آقا این چه وضعیه؟ من از شما شکایت میکنم. من اینو به مقامات بالا گزارش میکنم. تمام اینا مسئولش خودتی حاج آقا. من از این بعد میدونم تو زندونا چیکار کنم. خونه داشلی رو منور کردی کاکو. دست شما درد نکن. رمضان چرا این 700 تا رو فکر میکنه تو خنگی؟ خنگ نیستم. به قصد کشت کتکش زدیم. یک کلم نگفت جای انباراش کجاست. گفتیم میریم از رمضون میپرسیم، گفت رمضون خنگه. خنگ نیستم، همشو بلدم. خیلی خوب. بلند شو ببینم بلدی یا نه. بلدم، خنگ نیستم. ببین بلند شو. ببین خنگ نیستم. بلدم. پوستبند قرمز هست؟ تا کیسه عدس‌ها باریه که از همون به غارت بردن. و پنجره پشتی باید ببریم یتیم خونه. پس تا مردم نرسیدن هر چی میتونیم ببریم بیرون. یا علی. انبار شاهی پر قوت و غذاست. چند تا از این انبارا تو محله سنگلج درش باز شده. به جنبین خودتون رو برسونید. حواله ها رو بدین، حقتون رو بگیرین. به جنبین. تقریباً حدود 9 میلیون نفر از مردم در این قحطی تلف شدند، یعنی بیشتر از حمله مغول به ایران. اما چون مسئول فاجعه انگلیسی‌ها بودن
این کشتار تقریباً از تاریخ حذف و دفن شد و هیچ اثر قابل توجهی در مورد این فاجعه نوشته نشده. حتی در کتابای درسی از اول ابتدایی تا دانشگاه در حد 1 صفحه هم اشاره نشده. سامن از میراث من گیره پشتی دنبال من بود. باید میکشتین همشونو. الان هم قبل از رسیدن جنرال دانسترویل و سر روتشیلد همه چیزو پس بگیرید، ببرید انبار، هر چی لازم بود بکش. شنیدم گفتی انبار متعلق به شب بوده؟ No sir, he didn't say Shut up, Sergeant. قربان، انبارها متعلق به یکی از دوستان بریتانیای کبیر و سر چارلزه. بریتانیا نه دوستی داره نه دشمنی. ما فقط منافع داریم. سر پرسی کاکس، وزیر مختار جدید و من شنیدیم که گفتی انبارها شاهی بوده. بله قربان، انبارها متعلق به شاهی. مواظب باشی با یه دولت بریتانیا را به این ماجرا نکشونید. خودتون میتونید، مردمتون شاختون. چش قربان، با اجازتون. Sir, if we arrest this Jangali, it will do you great credit with Lord Rothschild and General Dunsterville. What greater gift could you present on their arrival? If we capture this fugitive, every Jangali in Tehran will be under your power. Please, sirs, this is my best chance. Sir Charles? جان سرا شکست خورده بود، اما رفت و سفیر را قانع کرد که پدرم در تیمچه است و اجازه کشتار واسه دستگیریشو گرفت. Burn this place. Yes, sir. You heard him, boys? Burn it. He's not here. Burn it! Come on! Get it alive! Burn it all down! Let's go. Come on. روباک، لردا این لونه کی از کشتن سیر میشن؟ 1 کرور، 10 کرور، 10 سال، 200 سال، کی؟ Is he dead? Yes, sir. پدرم تا سقوط رضاخان در بدر شهرها و روستاها بود
و پنهونی زندگی می کرد. وقتی برگشت روزنامه ها با شلوغ بازی قصه کشتن مخالفای رضاخان با آمپول هوا توسط پزشک احمدی و سرپاس مختاری رو نقل می کردن. پدرم می گفت این شلوغ بازی ها دردی و دوا نمی کنه. اون چه که من گفتم یا خودم دیدم یا از پدر و مادرم و یادداشت‌ها و خاطرات افسرای انگلیسی که به دست پدرم افتاده بود یا بعدها چاپ شده نقل کردم. اون روزا رو خدا نصیبتون نکنه. ای کاش پدرم بود این روزها رو می‌دید. از خون پاک شهیدان در خاک سینه پاکت ای